درود به شنونده‌های گرامی، راغبان ادبیات. با توجه شما عزیزان، کتاب قهرمان تاجیکستان استاد صدرالدین عینی نمونه ادبیات تاجیک در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجانقول. گفتار 41. علامه عینی با رساله و مقالات زیادش در خصوص زندگی و ایجادیات شخصیت‌های علم و معرفت و سیاست و دولتداری مردم را با گذشته پرافتخار و فرزندان نیکنام ملت آشنا ساخت. آنها را با تاریخ عبرت‌آموز و پرافتخار خود پیوست. مردم با نگاه زیرکانه و خردمندانه عینی از برار و ناکامی‌های نیاگان در نبرد زندگی آگاه شدند. امام علی رحمان. گفتارها در وصف علامه صدرالدین عینی. عینی نه تنها نویسنده شماست، او نویسنده ما نیز میباشد. کتاب‌های او برای ما نه فقط صنعت عالی‌جنابند، بلکه اسباب عیانی تعلیمی میباشند. این کتاب‌ها نه تنها شکنجه‌های گذشته و کامیابی‌های نو خلق تاجیک را تجسم کردند، بلکه خود آنها دلیل زنده این کامیابی‌هاند. یولیوس فوچیک. من او را معلم خود می دانم. چنان که گفتم، اولین کتابی که به دست سواد برآوردن خواندم کتاب وی بود. او حیات را درست می فهمید و آن را درست و راست تصویر می کرد. نسل‌های زیاد آینده ما به واسطه اثرهای عینی به حیات گذشته ما شناس می شوند و با چه عذاب و مشقت‌ها به دست در آمدن موفقیت‌های امروزه را فهمیده به قدر آن باز بیشتر می رسند. منور شاگدایف. احمد مخدوم، مهندس منجم دانش مشهور به احمد کله، تولد 1242 هجری، وفات 1314. هرچند تفصیل ترجمه حال ادیبان در این مجموعه مقصد نیست، درباره احوال بعضی اشخاص از برخی تفصیلات گزیر هم نیست. چنانچه احمد مخدوم دانش ملقب به احمد کله شخصی است که اگر درباره ادیبان هیچ گونه معلومات دادن را التزام نمی کردیم هم در خصوص این شخص پرگویی کردن را لازم می دانستیم. بنابراین در این خصوص برخلاف دستور التزام کرده شده سطری چند نگاشته شود، خوانندگان محترم معذور شمارند.
احمد کله چنانچه آثارش دلالت می کند در محیط بخارا به انقلاب علمی، ادبی، اجتماعی و سیاسی راهبر به شمار می رود. احمد مخدوم چنانچه در یک دفتر در ذیل گزارش حالات خود نوشته، در خردسالی از آبان مکتبخانه از غیر شعور و بنابر حس کردنش مشقت طاقت گداز را با اصول تعلیم مکتبی کهنه اعلان اسیان کرده است و می گوید که من به استعداد فوق العاده که داشتم از غیر دوامت کردنم به مکتب صاحب خط و سواد شدم. اگر سواد براری موقوف تحمل آن همه مشقت می بود، هر آینه بی سواد می ماندم. عباراتش عیناً از خاطر فراموش شده است، معالش نقل یافت. احمد مخدومی مهندس برخلاف جدول درس پروگرامی مدرسه های بخارا، علم هندسه، هیئت، نجوم، موسیقی، نقش و تصویر، تیپ و امثالش را بی‌ذات سعی کرده آموخته است. احمد مخدوم بعد ختم کتب به ترتیب مدرسه های بخارا درس گفتن و مدرسی کردن را التزام نکرده است. احوال استادان عصرش را به یک حالت خنده آور به قلم تصویر کرده تنقید نموده است. احمد مخدوم را درباره اصول حکومتداری امیران بخارا نیز تنقیداتی سخت و اعتراضاتی بی جواب است. احمد مخدوم را درباره کسب‌ها، پیشه‌ها، مناسبت مردم با یکدیگر، احوال خانه‌داری، مناسبت کلین و داماد، مناقشه‌های کلین و مادرشوی و امثالش نظریه‌های مخصوص و محاکمه‌های مدققانه است. احمد مخدوم در سال 1242 هجری در بخارا تولد یافته و در سال 1314 وفات نموده، اما آثار محققانه اش را بیشتر تا سال 1300 نوشته است. معلوم می شود که در آن آوان در بخارا از فکرهای نو و ادبیات جدیده اثری نبود. پس معلوم می شود که این داهی مادرزاد همه افکارش را از غیر تلقین کسی و کتاب محض از تدبر و تفکر خود معیشت و دنیا را حاصل کرده است. در عهدهای آخری بعد از 1200 هجری در بخارا و ماوراء النهر در نظم و نثر تقلید بیدل شهرت گرفته، هر اهل و نااهل که به دستش قلم می گرفت چیزی در پیروی بیدل نوشتن را از جمله تتمه کمال خود می شمرد. احمد کله با وجود کمال اخلاص و عقیده‌اش درباره بیدل در تقلید اسلوب بیدل مبارزه اعلان کرده، خود آثار منظومه و منصوره اش را
در کمال سادگی و روانی نوشتن را التزام کرد. مصاحبان خود را نیز از تقلید بیدل منع می فرمود. اسلوب بیدل را مخصوص استعداد و مسلک بیدلی می دانست و امثال قاضی عبدالواحد صدری سریر، دام الله ابوالفضل سیرت و عیسی مخدوم مفتی که معاصر و مصاحبان احمد مخدوم بودند. این تلقینات بی اثر نماند. ایشان بعد از آن که در اوایل حال در نظم و نثر بیدل را تقلید کرده بودند، در آوان آخری ساده نویسی را مشق می نمودند. احمد مخدوم اگرچه به هر مناسبت به طریق رباعی، غزل، قطعه و قصیده خیلی شعر انشاد کرده باشد هم بنابر اهمیت ندادنش نسخه هایش را جمع نکرده است و همین سبب مجموعه آثار منظومش در میان نیست و چه مقدار بودنش هم معلوم نیست. و هر حال کم بودن آثار منظومش و منصورش محقق است. از احمد مخدوم در پشت‌های کتاب، در مجموعه‌های متفرقه، در دفترها و در کاغذپاره‌ها خیلی آثار منصوره مانده است. اما نامدارترین آثار منصورش نوادر الوقایع نام کتابی مدون است که تخمیناً دارای 750 صفحه است. مندرجات این کتاب واقعه‌های متفرقه و سرگذشت‌های پریشان و بعض مسائل علمیه بوده، زبانش فارسی ساده، ترتیبش نزدیک به رمان است که در ضمن سرگذشت‌های خیالی خیلی عبرت بخش است. احمد مخدوم به سبب تألیفش این کتاب را هرچند از علمای عهدش مکافات تکفیر و تشنیع یافته است، اما در نظر اهل تحقیق و صاحبان افکار سالمه قدرش بلند گشته است. چنانچه شمس الدین مخدوم شاهین که در شعر از جمله نوادرهای عهد خود بود، به مناسبت تألیف این کتاب احمد مخدوم را به قصیده مدح کرده و ملا عبدالمجید مستریب که معاصرانش از قلم هجانویس او به جان آمده بودند، این قصیده را در مدح مما الیه مخمس کرده است. چون این مخمس از جمله آثار نفیس است و درجش در اینجا خوانندگان کرام را ضیافت می نماییم. از هر بند 2 مصرع آخری از شاهین و 3 مصرع نخستین از مستریب است.
مخمس مستریب بر شاهین در مدح احمد مخدوم. بی ظن و وهم و بی لم و بی لا و ریب و شک، باشد تو را وقوف ز آمد شدی ملک. طبعی تو انگبینی کرامات را چلک. ای یک ورق ز دفتری فضلی تو نه فلک. صیتی کمال تو ز سما رفته تا سمک. باشد ثواب آنچه تو را در خیال رفت. رفتی به منزلی که در او دانیال رفت. اشاره است به تخصیص احمد مخدوم به علم رمل. باشد ثواب آنچه تو را در خیال رفت. رفتی به منزلی که در او دانیال رفت. در صدق این مقال بسی قیل و قال رفت. هر دعوی که از تو به فضل و کمال رفت. برجیس مهر کرد و اتارید نوشت سک. برجیس ستاره مشتری است. او را قاضی فلک گویند. سک وثیقه و قباله است. معربی چک. هر دعوی که از تو به فضل و کمال رفت. برجیس مهر کرد و اتارید نوشت سک. ذاتی تو هست مخبری اسرار نه سپهر. پی برده‌ای به علم به آثار نه سپهر. دانسته‌ای مراتب ادوار نه سپهر. افزای هفت اختر و اطوار نه سپهر. بر دانش بلند تو پیداست یک به یک. ای دفتری رموز حکم را نموده طی. در شاهراه عالمی اسرار برده پی. آوازه کمال تو بگرفت روم و ری. ای فطرتت بسی نچو در آبگینه می. وی نکته‌ات به خامه چو در ناوزن گزک. هر کس که هست منکری فضلی تو ناکس است.
در چشم اعتبار وجودش کم از خس است. هان صورتت به گوهری معنی مجنس است. نسبت تو را به احمدی مرسل همین بس است، کین نام نیک بین تو و اوست مشترک. از بس که پاک دینی و قلبت مطهر است، نامی خوشت به منزلی مقصود رهبر است. نیکی نام فضل خداوند اکبر است، چون اتحاد اسم و مسما مقرر است. گر خوانمت پیمبری آخر زمان چی شک؟ از ندرتی سنایی تو عقل گشت لال، هر یک ز هم عجیب بود کیمیا مثال. داده خدای ذات تو را این همه کمال، دیدم نوادری تو و از صفحه خیال. کردم وقایی حکمایی گذشته حک. اشارت به نوادر الوقایع است. حک تراشیدن. دیدم نوادری تو و از صفحه خیال. کردم وقایی حکمایی گذشته حک. از رقعهای وصف تو آفاق پرنوید، سازد خدای حکمت تو دم بدم مزید. از توست راهی حکمتی یونانیان پدید، بر گنج سحر فکری گوهر سنج تو کلید. بر نقد فکر طبع سخندان تو محک. آن کو نبود به مرتبه نعلی تو را شراک، تو در فضای چرخی و او در نشیب خاک. شراک میخ. آن کو نبود به مرتبه نعلی تو را شراک، تو در فضای چرخی و او در نشیب خاک. نسبت در این میان زی سما بود تا سماک، گر لاف افضلی به تو زد ابله چی باک. تنبوری اعتباری تو را کو بود خرک.
افضلی اشارت به افضل مخدوم صاحب تذکیر است. مما الیه با وجود شاگردی احمد مخدوم را بروبایی حجو کرده بود و خود لافی تفوق میزد. خرک چوبی است که تاری تنبور را به آن بردارند. گر لاف افضلی به تو زد ابله چی باک، تنبوری اعتبار تو را کو بود خرک. نارد بروی کار چتو چرخی چنبری، جامی جمی و لوحی صفایی سکندری. ختم است بر تو فضل و به حضرت پیمبری، اربابی فضل با تو نیارند همسری. کانجا عقاب حمله برد چون کند چپک. اربابی فضل را ز کمال تو سینه ریش، بنهاده بارها محکی امتحان به پیش. گردیده منفعل ز خجالت به فکر خویش، شعری ملیح گر کشمت صد جمازه بیش. سهل است با تو چون به قراکوریان نمک. جمازه شتوه. شعری ملیح گر کشمت صد جمازه بیش. سهل است با تو چون به قراکوریان نمک. شنونده های ارجمند، شما گفتاری 41 رو از روی کتاب استاد صدرالدین عینی نمونه ادبیات تاجیک در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردانی گفتار شیرعلی نغزلی.